علاقم به سازهای ضربی و کوبه‌ایه. متاسفانه لازمه که یک دیدی به گذشته بزنیم. قهرمان‌های زندگی من، پدر مادر من که صبح داشتم میومدم خواب بودن، چقدرم قشنگ خوابیده بودن، ای بابا خوش به حالشون. از بچگی پدرم به من میگفت که تو هیچ گوهی نمیشی. یا صبح وقتی میخواستم برم مدرسه میدیدم که همه خوابن، بدون اینکه صبحانه‌ای بخورم، بدون اینکه مشخص باشه قرار امروز تغذیه‌ام چی باشه. و انتظاری که از من بچه داشتن این که تو باید نمراتو خوب داشته باشی و اگه نمراتت بد باشه من میدونم و تو. اینا رو گفتم که در ادامه این ویدیو دوستان همراه من باشید. متاسفانه لازمه که یک دیدی به گذشته بزنیم و ببینیم که چیا از گذشته مونده که امروز باعث تخریب ما میشه. امروز اون جملات، اون چیزهایی که دیدیم و تبدیل به جمله شده در ذهن ما، اون چیزهایی که دیدیم و تبدیل به باور شده در ذهن ما، داره توی زندگی امروز ما تأثیر میذاره. ویدیو رو اینجوری شروع میکنم. بچه ها قبل از اینکه سراغ هر کس دیگه ای برید، سراغ تغییر دادن هر شخص دیگه ای برید، پسرت، دخترت، زنت، همسرت، شما کار شاخی اگر بتونید بکنید این که خودتون رو تغییر بدید. اونم شاید هر 100 نفر 3 نفر بتونن شاید یک اتفاقاتی رو برای خودشون با توجه به آگاهی، تمرین، تکرار به دست بیارن و اون تغییرات رو در خودشون ایجاد کنن. مسیر سختیه، دردناکه، یه وقتایی که نه، اصلا اولین مرحلهش اینه که شما برگردی به گذشته و ببینید چیا هستش که از بچگی توی ذهن شما فرو کردن، چه باورهایی رو از بچگی توی ذهن شما هک کردن که اون باورها امروز در زندگی شما رو تخریب میکنه. اینو بخوام بهتون بگم که این پیج، این ویدیو برای اگر تو فکر میکنی که مشکلی نداری، اگر فکر میکنی که کودکیت خیلی خوب، خیلی عالی گذشته و امروز نوک قله زندگیت هستی، جای شما اینجا نیست و بهتره که همین الان از این ویدیو بری بیرون. این ویدیو برای کسایی که مشکل دارن، این ویدیو برای کساییه که با افراد زندگیشون مشکل دارن. باور من اینه که کسایی که با افراد زندگیشون مشکل دارن قبل از هر چی با خودشون مشکل دارن. قطعاً اگر برگردن به گذشته بچگیشون، مثل چیزایی که اول ویدیو گفتم، پدرم از بچگی به من میگفت تو هیچ گوهی نمیشی. میدونی چرا؟ فقط به خاطر اینکه من توی سنی که داشتم تست میکردم علایقم رو، داشتم میفهمیدم به چی علاقه دارم، اون دوران پدر من مجبور میشد که مثلا من یه تایمی دوست داشتم ستار یاد بگیرم. بعد اومدم بالاتر دیدم علاقم به سازهای ضربی و کوبه‌ایه. توی اون تایمی که پدر من برام ستار خریده بود و من از تمرین میرفتم کلاس و اینا و دیدم که علاقم داره عوض میشه و اصلا من به این صدا و این اندازه این ساز و قیافه این ساز و به اون فازی که این ساز میخواد به من القا بکنه هیچ علاقه ای ندارم. کم کم وقتی ازش فاصله گرفتم، دقیقا یادمه که پدرم روزایی که از بیرون میومد میدید من دارم تمرین میکنم چقدر ذوق میکرد و روزایی هم که میدید که من تمرینم کم شده چقدر بهم سرکوفت میزد و اون تشویقی که در هنگام ذوق کردنش به من میداد اون کاری نمیکنه. دقیقاً اون جملاتی که منفیه دوستان توی ذهن بچه ها میشینه، اون جمله‌ای که منفی بود توی ذهن من نشست که تو هیچی ازت در نمیاد توی ذهن من نشست و امروز من 33 سالمه و همینطور که گفتم از صفر و هیچ کامل شروع کردم، دارم محتوا میسازم، هنوز که هنوزه دارم ضریب خطا میدم، هنوز که هنوزه دارم خودم رو تست میکنم
تا ببینم قراره چی از من در بیاد و هر از گاهی اون جملات پدرم یادم میاد. دوستان باید برگردید به گذشته‌تون و یه سری باورها، یه سری بهتر از کلمه باور جانم ببر میخوام از کلمه باورها استفاده نکنم، بهتر بگم اون جمله‌ای که هیچ وقت یادمون نمیره. خب متاسفانه تبدیل به باور شده، اما یه سری جملات هست، یه سری جمله هست که از بچگی تو ذهن ماست، مثل همین مثالی که براتون زدم درباره خودم. یا میدونستید تنبلی یک نوع باوره که در آدمایی که من آدم تنبلی هستم. اول به صورت عکس العملی خودشو در زندگی شما نشون میده، ولی بعداً تبدیل به باور میشه. اونجایی که شما به این نتیجه میرسید ای بابا انگار من واقعا آدم تنبلی هستم، دیگه تبدیل به باور شد. حالا چی شده که این تنبلی وارد زندگی من شده، وارد زندگی من کامران؟ از بچگی وقتی میخواستم برم مدرسه، صبح از خواب بیدار میشدم، میدیدم سرویس چند دقیقه رسیده دم در خونه منتظر منه و همه خوابن. من نه صبحانه‌ای دارم برای خوردن، نه مشخصی که فردا مشخصی که باید چی با خودم ببرم مدرسه. من قراره کلی روزو گشنگی بکشم و پدر من مثلا یه پول تو جیب، یه پولی به من میداد که اصلا توی اون چند ساعت قرار نبود اون پول برای چیز خاصی خرج بشه. توانایی خرج شدن برای چیز خاصی رو نداشت اون مبلغ. متوجهید؟ و کل روز توی این فکر بودم که بابام داشتم میومدم این. ببین اینا ناخودآگاه، دوستان کسایی که پدر مادر هستید اینا رو دقت کنید، اینا حواستون باشه، اینا داره به صورت ناخودآگاه تو زندگی بچه‌تون تاثیر میذاره. البته خدا رو شکر فکر میکنم الان بچه‌ها خیلی راحت تر نسبت به ما زندگی میکنن. این توی ناخودآگاه ذهن من بود. قهرمان‌های زندگی من، پدر مادر من که صبح داشتم میومدم خواب بودن، چقدرم قشنگ خوابیده بودن، ای بابا خوش به حالشون. اینا رو نمیخوام بگم که زندگی امروزم رو بندازم تقصیر اونها، اما بی تقصیر هم نبودن. من اگه امروز دارم این ویدیو رو میگیرم به این دلیل هست که اون داستانها رو پذیرفتم که من توی چنین خونه‌ای هستم، توی خونه‌ای که دیوارش مثل این پشت ترک خورده است و یه زندگی بسیار بسیار ساده. ممکنه که هر آن چالش‌های جدیدی برای من پیش بیاد. اینا رو همه رو پذیرفتم. خب اما میخوام براتون بیشتر باز بشه که اگر میخوام امروزم رو درست کنم، اگر میخوام توی این مسیر بیام که یک تغییری توی به جزو اون 3 نفره باشم، اگر قراره یک تغییری توی امروز خودم به وجود بیارم، دوستان لازمه که یک سری به گذشته بزنی و شناسایی کنی اون چیزهایی که امروز توی ذهن شما به صورت جمله حکاکی شده. مثلا بخوام جملات خیلی زیاده، چیزایی که شما از صبح بیدار میشید و دارید ازش استفاده میکنید و نمیدونید که این شده باوری از زندگی. مثلا اینکه فقط من باید خلاف بکنم پول در بیارم. خیر، من آدمایی واقعا میشناسم که 0 مطلق بودن و استارت زدن شروع کردن، الان آدمای ثروتمندی هستن. یا اینکه چه میدونم زن خوب پیدا نمیشه. نه، زن خوبم پیدا میشه، دختر خوبم هست. باید فقط رابطه رو بلد باشیم. ما مشکلمون اینه که رابطه رو بلد نیستیم، ارتباط برقرار کردن رو بلد نیستیم، تعریف رابطه رو نمیدونیم چیه. خب اینا همون باورهای غلطن. چرا میگیم زن خوب وجود نداره؟ من بچه بودم که به تو سن 7-8 سالگی می اومدم از مدرسه خونه و می دیدم که توی خونه ما چه قشقرقیه. تمام لوازم خونه وسط حیاط افتاده.
این چه تأثیری میتونه توی ذهن، توی فکر، توی دید یک بچه 7 ساله بذاره؟ چقدر میتونه ترس ایجاد کنه توی ذهن یک بچه 7 ساله؟ چقدر میتونه باورهای اشتباه ایجاد کنه؟ چقدر اون تصویری که اون لحظه داره میبینه از مدرسه اومده، داره اون تصویر رو میبینه که بابای داره با مامان جنگ و دعوا میکنه، هرچی توی حیات افتاده، و این چقدر میتونه مخرب باشه در آینده اون بچه، در رابطه زناشویی آینده اون بچه، اون دختر، اون پسر. ببین اینا رو شما همه رو باید بررسی کنید و بنویسید، بیارید روی کاغذ. اگر لازم شد، که قطعا لازمه، با یک نفر این مسیر رو جلو برید. قبل از هر کاری اینو بهتر شد که اینجا رو اینطوری بهتون بگم، حالت تمرین داشته باشه این داستان براتون. یه سرچ کنید به عنوان اولین مرحله از مرحله تغییر کردن. یه سرچ کنید از بچگی تا به امروزتون، ببینید چه باورهایی، چه جمله هایی هست که از آدمای دیگه به شما انتقال داده شده، از بچگی به شما انتقال داده شده. خب و شما دارید طبق اون عادت، طبق اون باور، طبق اون جمله سالهاست زندگی میکنید و زندگیتون انگار شاید اصلا خوشایند نباشه، ولی بر پایه اون اشتباهات، اون باورهای منفی، اون الگوهای رفتاری منفی بنا شده. اینا رو سرچ کنید، اینا رو بررسی کنید، همه رو بیارید رو کاغذ بنویسید. مرحله بعدی که قراره با اینا داشته باشید، میتونید برای یک کسی که بهش اعتماد دارید اونا رو براش بخونید. اگر شد احساساتتون رو بریزید بیرون، گریه کنید، اشک بریزید به خاطرش. اگر شد شاد باشید، چه میدونم، هر کس بنا به طبیعت شخصی خودش. و بعد برید مرحله بعدی، که مرحله بعدی اینه که من اول باید بپذیرم که آقا اینه داستان زندگی من، چیکار کنم الان، چه باید کرد. اون موقع میای دنبال راهکار میشی. گرفتی؟ پس یادتون نره دوستان، گذشته‌تون رو، درسته که گذشته، اما از گذشته یک چیزای همراه ما هست امروز. اونها رو پیدا کنید، اون چیزایی که از گذشته تا به امروز همراه شما هست، اونها رو پیدا کنید، بنویسید، ازش متنفر بشید، برای یه نفر بخونید، پارش کنید، بندازید و از اون لحظه به بعد سعی کنید دقیقاً تمرینی، سعی کنید مخالف اون مدل باور زندگی کنید، مخالفش حرف بزنید. خب استوب بدید به خودتون. یه سری جا اگر آدم به اصطلاح خشبینی هستی، استوب بده به خودت. اگر آدم تنبلی هستی، اولین بار پاشو انجام بده کار رو. اگر آدمی هستی که فکر میکنی نمیتونی با یک جنس مخالف ارتباط برقرار بگیری فقط به خاطر خاطرات گذشته که بین پدر و مادر دیدی و فلان و بسار، همه این داستانها، یا با یکی دو تا دختر رفیق شدی و حالا چیز شده، نه، برو جلو، برو، تو باید این کار رو انجام بدی. توی دختر باید عاشق بشی، باید دوست داشته باشی، باید دوست داشته بشی، باید علاقمند بشی. تو این نیاز جسم و روح و جان ماست. متوجهی؟ پس در نهایت ویدئوم رو اینجوری به پایان میرسونم. یه بک بزنید به گذشته، اون باورها، اون خاطرات بد رو که فکر میکنید هر وقتی بری به گذشته اون یادت میاد رو بنویس رو کاغذ، ازش متنفر شو، بخون، آتیشش بزن، تمرین کن. شما قرار نیست یک شبه اتفاق برات بیفته. شما از 100 نفر گفتم شاید 3 نفر بتونن این مسیر رو انجام بدن و این مسیر رو به یک اتفاقی براشون رقم بخوره. تمرین کن، نترس، تمرین کن و ایشالله توی ویدیوهای بعدی حتما با هم دیگه دونه دونه میریم جلو تا بتونیم یک نتیجه بهتری. من ایمان قلبی دارم که میتونیم خوب بشیم. خیلی دوستتون دارم. خدا.